با آقا رضا اومدیم به این بچه داریم کمک میکنیم، داره سرم میگیره تو این هوای بارونی. یه ذره عفونت داره، چشش اینطورا، بچه حال نداره، دهنه چرک عفونت داره. روز دوم سومه که داریم انجام میدیم کاراشو، خیلی وضعیتش بهتر شده، امیدوارم بهتر از اینم بشه. آقا رضا هم داره کمک میکنه.